من توی روستا که بودم یه رادیوی کوچولو داشتم که باهاش آهنگ گوش میدادم، ولی اینجا هیچی ندارم. بعد خاله با هم چی کار میکنه؟ هر روز خدا دعوام میکنه. چه میشه کرد؟ من دختر فقیریم. پیش میاد دیگه یه وقت خاله با هم دعوا میکنه و گاهی اوقات معلم‌ها با هم دعوا میکنن و خود خانومم با هم دعوا میکنه. معصومه هم دعوات کرده؟ مگه چی شده؟ میدونین خانوم، این آقا معلم اهل روستای ماست. به خاطر همین یکم رفتم باهاشون صحبت کردم، ولی آقا معلم و معصومه خانوم اصلا از این کار من خوششون نیومد و جفتشون منو دعوا کردن. پس معصومه هم باهات دعوا کرده. ببین، اون معلم شاید از یه روستا اومده باشه، ولی اینجا وظیفه اینه که بهش احترام بذاری. خانم راستی اون پسر کت خدای روستاست، واسه همینم فامیل ما حساب میشه. واسه همین بود که توی خلوت باهاش صحبت میکردم. نمیدونستم اینقدر از این موضوع ناراحت میشه. با هیچ کس نباید اینطوری حرف بزنی، کار بدیه.